چند وقت پیش تو اینستاگرام یه پیام گذاشتم مبنی بر اینکه شده تا حالا کسی بدون شما تو استانبول زندگی میکنید و اصلا هیچ گونه ارتباطی تا حالا با شما نداشته یا خیلی مدت هاست که تماسی نداشته و وقتی میدونه که شما استانبول هستین برای اینکه هتل نره و هزینه کمتری بده باهاتون تماس میگیره، طرح دوستی میریزه، یه چند باری حرف میزنه و بعد میگه ما میخوایم بیایم ترکیه و مثلا میشه بیایم خونه شما رو ببینیم و اینا. تا حالا همچین اتفاقی براتون افتاده یا نه؟ دیدم که اصلا خیلی از کسانی که من رو تو اینستاگرام دنبال میکنن خیلی درد بزرگی داشتن و یه سریا اصلا روشون نمیشه نه بگن، یه سریا تو رو درواسی گفتن بیاین مشکلی نداره، بعد خیلی ناراضی بودن، یه سریا اصلا خیلی مشکلات بود که جالب بود برام تو اینها رو سعی کردم اسکرین شات بگیرم و براتون امروز بخونم از مسائلی که گفته شده، هم برای شما که میخواین از ترکیه به اینجا بیاین مهمونی مناسبه و همین که ممکنه برای شما که اینجا دارید زندگی میکنید این نظرات مناسب باشه. و در کل این رو فهمیدم که خیلی رو درواسی دارن. من یه خوبی که خودم شخصا دارم اینه که با کسی رو درواسی ندارم و واقعا خیلی راحت و رک حرفم رو میزنم و بهترین در واقع میشه گفت چیزایی هستش که خودم دوست دارم از اخلاق خودم، یعنی دلم با زبونم یکیه، هیچ چیزی متفاوتی توش نیست، این که مثلا ظاهرم یه جور دیگه باشه اما تو درونم یه چیز دیگه بخوام بگم. من حرف دل و زبونم یکیه، همیشه با کسانی که با هم در تماسن، دوستن یا دور و بر من زندگی میکنن، از سحر گرفته تا دوستام، همیشه این رو میدونن که من آدم رکیم و خیلی خوبه که شما تو زندگیتون رک بودن رو یاد بگیرید، در احترام کامل بتونید نبگید. یعنی دقیقاً تمام پیام‌هایی که من اینجا دارم میخونم از نگفتن‌های شماست. نتونستید نبگید، اومدن خونتون حالا یا خسارت زدن یا خرج گذاشتن رو دستتون یا اذیتتون کردن. اگر به راحتی اولش بگید نه، اصلا همچین اتفاقاتی ممکنه نیفته. یکی گفته که توریستای عزیز، فامیل محترم، همکارای قدیم همکارای قدیم، شما تنها مسافر ما نیستی و هر هفته تقریبا یکی داره میاد از ایران. هتل رزرو کنید تو رو خدا. ساعت خواب و بیداری توریست با کارمند فرق داره. ترانسفر فرودگاه هماهنگ کنید. بنزین خیلی گرون شده. معطلی فرودگاه اصلا خوشایند ماها نیست که اینجا زندگی میکنیم. از ما انتظار جزیره و کلاب هر شب رفتن و تقسیم و بشیکتاش و اینا رو نداشته باشیم. ما مرخصی نداریم، ما آزاد نیستیم، ما کارمندیم و عین تور لیدر اونقدر به ما زنگ نزنیم. به طور مداوم ترکیه رو با ایران مقایسه نکنیم. کیفیت غذا، سطح زبان، انگلیسی ترک‌ها، آداب و معاشرتشون ربطی به ما ایرانیایی که اینجا هستیم نداره که اینقدر به ما میگید، تو سر ما میزنید. حقوق ما رو سوال نکنید، ما هر شب نمیتونیم مشروب بخوریم. استانبول کارت و سیم کارت زاپاس نداریم. با ماشین پلاک ام شما نمیتونی رانندگی بکنی. یعنی هی نگید آقا بده ما بشینیم پشت ماشین، پلاک ام شما نمیتونید رانندگی کنید، حتما باید کسی که صاحب ماشینه و گواهی نامه داره پشت ماشین بشینه. جواب بیشتر سوالات شما توی گوگل هست، اینقدر از ما سوال نکنید و از ما راهنمایی نخواهید. یکی از دوستان این رو گفته بود. دوست دیگه‌ای با این وضعیت گرونی تورها و هتل‌ها همه ترجیح میدن برن خونه دوست و آشنا توی استانبول. واقعا ما شدیم هتل و لیدر اختصاصی. در عین حال چون به اسم مهمون میان، رستوران و بیرون رفتن رو هم روی ما حساب میکنن. مهمونیم دیگه، باید ببرید ما رو بگردونید دیگه، پولاش هم خودتون بدید دیگه، ما مهمون. ولی واقعا باید بدونن کسانی که اینجا هستن زندگی روزمره که هر کسی هر جای دنیا داره رو دارن. یعنی ما هم مثل بقیه داریم زندگی میکنیم، کار داریم، زندگی داریم، از همه مهمتر به آسایش احتیاج داریم. مثل همه انسان ها، از همه بدتر دیگه الان کسایی که اصلا سالی یه بارم نمیدیدمشون باهات احساس صمیمیت میکنن. یعنی وقتی میدونن ترکیه‌ای، سال یه دفعه هم یارو رو نمیبینی، بعد الان که میدونه ترکیه باهات احساس صمیمیت میکنه. ما الان تو ایران هم بریم جای آشنا و دوست و فامیل داشته باشیم نمیریم، خونش نمیمونیم. خونش بمونیم هم تهش یه مهمونی شامه. میگه پس معلوم شد ملت چجوری هر روز استانبولن، پاشون توی خونه یه نفر هر شب. چون با هزینه هایی که هست نمیشه در واقع هتل رفت و اینایی که میمونن 3 ماه بر نمیگردن معلومه که خونه یه نفره. والا ما 40 روز منزل یکی از اقوام بودیم، کلی مواد غذایی که بردیم هیچ. یه نفر دیگه میگه کلی مواد غذایی بردیم هیچ، پول آب و برق و گاز و عایدات مدتی هم که بودیم رو دادیم، مدام هم خرید کردیم، غذا درست میکردیم یا از بیرون میگرفتیم و خونه رو
مثل دسته گل نگه می‌داشتیم و زمانهای کاریش اصلاً مزاحمش نمی‌شدیم که اون بنده خدا هم احساس آرامش کنه، نه که تو فشار دیوونش کنیم. واقعا چه گناهی داره کسی که همین بغل ما مهاجرت میکنه و ما به این بهانه فقط یه زعفرون و یه گونی برنج میبریم میذاریم زیر بغلمون، هوار میشیم سرش. انصاف نیست. ما هم برای کاری اومده بودیم که کمی طولانی شد. دوست دیگه‌ای گفته که دقیقاً ما هم همین کارو میکنیم، کلی رعایت سوخت و انرژی، ولی متاسفانه همین دوستان اونور آب وقتی میان ایران تصور میکنن اینجا همه چیز مفت و ارزونه، در صورتی که چند سالی هزینه‌های ایران دست کمی از ترکیه نداره و با درآمد کمتر. البته در کل بهتره که همه متقابلا رعایت حال همدیگه رو داشته باشیم. یکی دیگه از بچه‌ها هم گفته ما برامون مهمون زیاد میاد ولی هیچ مشکلی نداریم، چون همه چیز دنگی حساب میشه، از بار و کافه و شام و خرید سوپرمارکت و مشروب همه چی دنگیه. واسه گشت و گذارم خیلی جاها رو میریم باشون و جاهایی که تایپ ما نیست یا قبلا چند بار رفتیم نمیریم و خودشون تنهایی میرن. کارهای خونه رو هم هر کی یه گوشش رو میگیره و انجام میده. میمونه هزینه‌های انرژی که اونم فدای سرشون که یکی دو هفته میان و حالمون رو خوب میکنن. ما به خدا فقط منتظریم یکی زنگ بزنه بگه داریم میایم پیشتون. اینم نظر یکی دیگه از دوستان بود. یک نفر دیگه گفته من استانبول که باشم دوست دارم مهمون داشته باشم. چه ایرادی داره؟ پول که میخوان بدن هتل میرن عشق و حال و کیف میکنن، منم از خوشحالیشون خوشحالم. پولی که میخوان بدن برن هتل اشغال کنن، منم از خوشحالیشون خوشحالم. انگار که مثلا منظورش اینه که پولو بدم به من به جایی که هتل میخوام برن. چطور وقتی میام تهران توقع دارم همه دعوتم کنن، بعد که مهمون میاد بگم ترکیه گرونیه، ایران هم گرونیه، استانبول هم گرونیه، عین همه. دوست دیگه میگه که سلام، بین تمام گلایه‌ها این رو هم به اشتراک بگذارید، این بار در رابطه با رفتارهای ایرانی با ایرانی اینجا. تا میفهمن میخوای بری ایران یه لیست تهیه میکنن که میشه اینا رو هم برای ما بیاری، بدون توجه کردن به اینکه شاید خود طرف محدودیت بار داشته باشه یا شاید زمانش در ایران خیلی کم باشه که سفارشات شما رو آماده کنه. حالا بماند که بعضیاشون هم این کارو لطف میدونن و حتی هزینه وسایلی که براشون رو هم میاری پرداخت نمیکنن. واقعا بده دیگه. مثلا که چی آقا، مثلا من به فرض مثال شما سفارش یه چیزی رو میدی میخرم میارم ایران، باید حداقل دیگه پول اون جنس رو پرداخت بکنید یا حداقل تعارف بکنید، بگی آقا پول این رو بدیم بهتون. اگه طرف بخواد خب میگیره، اگرم نخواد میگه نمیخوام، میبخشه. به نظرم تمام کسایی که ترکیه و دبی و جاهای نزدیک ایران زندگی میکنن باید خیلی راحت این فرهنگ نگفتن رو یاد بگیرن. همون حرفی که من زدم بهتون. من هر کس راجع به اومدن ترکیه حرف میزنه راحت میگم شرایط خونه ما مساعد موندن شما نیست و فاصله خونه ما تا مرکز تفریحی زیاده. استانبول واقعا بزرگتر از اون چیزی که فکر میکنی. در نتیجه به نظرم اگر نزدیک مراکز تفریحی هتل بگیری بهت خیلی بیشتر خوش میگذره و اینکه حتما اینکه 2 شب رو برای شام اومدن خونه ما در نظر بگیر، توی برنامه‌ات بذار و اینکه هر جایی که بتونیم باهات میایم خودمون و هر جا هم نتونیم کاملا راهنمایی میکنیم که خودت چطوری بری. به نظر من همینجوری خوبه، منم همین اخلاق رو دارم. یکی دیگه گفته بابا بهشون بفهمونید که ما نمیتونیم هر شب مشروب بخوریم، انقدر بعضیا میان اینجا میخوان مشروب بخورن. بی زحمت کشک و قره قروت و ماست موسی رو لپه و نبات رو فراموش نکنید. یه نفر دیگه گفته وقتی میخواید بیاید اینا رو واسه ما بیارید. ای کاش تو شبکه من و تو هم مفصل در مورد این موضوع صحبت میکرد. از صحبت‌های سیاسی موضوع برای ما حیاتی تره و من دارم صحبت میکنم دیگه براتون. ای خدا کاش که خانواده همسر من پیج شما رو داشته باشه که نه یا نقد خونه شد. والا منم چند بار اومدم روم نشد زنگ بزنم، حدود 20 تا استوری گذاشتم طرف بفهمه که اومدم ترکیه، همه هم سین کردن و اصلا به روی خودشون نیاوردن. راستش یکم دلخور شدم. یه نفر دیگه گفته مرسی که اینها رو استوری کردین، بلکه یه سری ببینن دست از سرمون بردارن. خب مشکل از ما هم هست که نه نمیتونیم بگیم. میگه چطوری بگیم نه وقتی یعنی هر وقت اوکی بودید ما میایم؟ چطوری باید بگیم نه اصلا اوکی نیستیم؟ هیچکی چش نداره هیچکی رو ببینه. عجب زمونه‌ای شده. اصلا حرکت جالبی نیست. دوستان خونه و محل سکونت ما رو با هتل اشتباه گرفتن. اینو یه نفر دیگه داره میگه. به خاطر سکونت در استانبول کسایی به من پیام دادن و زنگ زدن که سالها بیخبر بودم ازشون و جالبه وقتی که گفتم من دور کار هستم و از خونه کار میکنم و متاسفانه نمیشه ناراحت شدن و کلا قید اومدن به اینجا رو هم زدن چون هزینه هتل توی بودجه سفرشون حساب نشده بود. اصلا هتل حساب نکرده بودن. به طرف زنگ زدن این گفته نه دیگه مثلا نیومدن که برم مثلا هتل. جالبه که خود ترکا اصلا اهل شب موندن خونه هم دیگه نیستن. بیشتر هم مهموناشون رو بیرون رستوران غذا میدن
و حساب کتابشون هم درسته، هر کی سهم خودش رو میده. ولی ایرانی ماشاءالله، من خودم از وقتی مهاجرت کردم تمام فامیل و دوست و آشنا یه محبت خاصی به من پیدا کردن. هی دلشون واسه من نمیدونم چرا تنگ میشه، میخوان بیان خبر از هزینه ها و سختی های اینجا ندارن یا روی خودشون نمیارن پول هتل بدن، پول هتل نمیدن. آره ترکیه خب هزینه ها بالاست. ببینید هر باک بنزینی که شما میزنید حدود 1200 لیر هزینه بنزین میشه، یعنی در الان میشه حدود 2.5 میلیون تومان هر باک بنزین که 50 لیتر بنزینه 2.5 میلیون تومان میشه به پول ایران. هزینه سوخت و انرژی اینجا یک چیزی بالغ بر ماهی 1 میلیون تومان 1.5 میلیون تومان میشه. پول شارژ اگر بخواید بدید حدود 1 میلیون تا 2 میلیون تومان پول شارژ میشه. هزینه خورد و خوراک اگر بخواید بیرون برین رستوران برین، هر رستورانی که برین حداقل دیگه 1 میلیون تومان خرج میشه. یعنی اینا رو باید واقعا در نظر داشته باشین وقتی میایین ترکیه، حداقل فشار به کسی نیاد. این فرهنگ خیلی خوبه که جا بیفته بین ما ایرانی‌ها، مثل اروپایی‌ها، مثل ترک‌ها، مثل آمریکایی‌ها، مثل همه کشورهای دنیا، که آقا هر کسی دنگ خودش رو در واقع میپردازه، میده، کسی به کسی فشار نمیاره. اگر میخوان با هم برن تفریح، با هم میرن تفریح، با هم خوش میگذرونن، هزینه‌هاش رو هم با هم میپردازن و تو همه چی با هم شریکن. این به نظر من خیلی خوبه. یکی دیگه از دوستان گفته بگین اینجا سوخت و بنزین گرونه. فکر میکنم مثل ایران میتونن هر روز چندین کیلومتر برن دور دور و مسیرهای دور و پرترافیک رو هم اصلا براشون مهم نیست. به خدا اینجا بنزین لیتری 40,000 تومانه، تازه تو ارزون ترین حالتش که الانه. چون کسی رو ندارن تو استانبول و زبان بلد نیستن، انتظار دارن همه جا باهاشون بری. شبا تا دیر وقت کلاب و کافه، صبح زود هم بیدار میشن، باز روز از نو روزی از نو. دوست دیگه گفته آقا من یه زاویه دیگه شو میخوام بگم. همه اینایی که میگن واقعا درسته. بدتر از اینا اینه که بعد همه این کارا ایراد میگیرن. از جمله اینا چرا غذاشون این شکلیه، چرا کلابش فلان کوکتل رو نداشت، چرا کشتی‌ها شلوغن، با یه تون که ما خیلی بهتریم از اینا. واقعا رو مخه، انگار از ایبیزا اومدن. ایبیزا چیه؟ انگار از ایبیزا اومدن. به هر حال خب فرهنگ هر کشوریه دیگه. خب من خودم هم غذای ترکیه رو زیاد نمیپسندم، طعمشون رو، با اون که الان 5 6 سال اینجام تقریبا عادت هم کردم، ولی خب به هر حال اینا هم اینجوری ان دیگه. ما اینا هم میان ایران میگن چرا غذای ایرانی اینجوریه، خیلی هم خوششون نمیاد. از قرمه سبزی و آش رشته و خیلی چیزایی ما خوششون نمیاد. آقا سال قبل ما با تور اومدیم، یکی از بچه‌ها دعوتمون کرد، گفت بیاین خونه ما. خوب شد تور گرفتیم، رسیدیم اونجا هر چی زنگ زدیم بر نداشت. نامرد به دوست میگه ما هر چی زنگ زدیم بر نداشت. نامرد به دوستان بگین به امید هیچ کس مسافرت نرن. این دیگه خیلی نامردیه که توی بگی آقا پاشو بیا بعد تو بری و یعنی الکی تعارف کرده دیگه. آقا بیا تعارف الکی زده دیگه، اینم پاشو رفته بعد دیگه جواب نده. این خیلی دیگه بدتر از همه. من برادرم بیشتر از 5 سال هستش که استانبول زندگی میکنه. ما هم در سال حداقل 2-3 دفعه میریم. از داداش نزدیکتر هم به آدم نیست، ولی هر سالی که میریم هتل میگیریم. بنده خدا گناه نکرده که ساکن اونجا شده. همه میدونن که هزینه از جمله پول آب و گرم و سرد و برق و گاز و رفت آمد چقدر بالاست. پس خودمون رعایت میکنیم. بدترین غذایی هم که خوردیم همون مکدونالد بوده. واقعا غذای آشغالی داره مکدونالد، برعکس این که اسم در کرده توی ترکیه. مکدونالد آمریکا رو نمیدونم، شاید خیلی خوب باشه، ولی مکدونالد اینجا که واقعا نیست، انقدی چرت کوچولو مثلا فقط جلو دلتون میگیره. شخص دیگه میگه که مهمونایی که بار اول میان خونه دوست و فامیل از هزینه خبر ندارن، چون با تور اومدن، قبلا هتل فقط خرید کردن و رستوران غذا خوردن. باید بدون خجالت بهشون توضیح داد که هزینه ها زیاده اینجا. وقتی ما خودمون واقعیت رو نمیگیم چون فکر میکنیم پیش مهمونا و فامیل کم میاریم، باید دردسرهاش رو هم قبول کنیم. یه نفر دیگه میگه من میگم مهمون بیاد، اما چطور میره کیش؟ 5 روز 6 روز نباید یه هفته خودش بره خرید کنه، خونه رو هتل ندونه، فکر نکنه ما روم سرویسیم، نظافت صبحونه در تخت خواب منتظرشه، بدونه تمام مراکز خرید یه جوره، نخواد همه رو بره یکی یکی، توقع نداشته باشه میزان حقوق و درآمد ما رو بدونه، در مصرف انرژی صرفه جویی کنه، وقتی میاد بهش خوش میگذره نره 2 ماه دیگه با یه گروه دیگه راه بیفته بیاد و فکر کنه چون جا و مکانش رایگان در اومده باید خورد و خوراکش هم رایگان در بیاد و مدام در تردد باشه. به هر حال کار قشنگی نیست. هم هتل باشی، هم نظافتچی، هم مسئول خرید، هم خوراکی و بهداشتی و لیدر توری.
آره دیگه، بالای 1000 تا پیام اومده از همین دست، پیام ها که ناراضی ان از اینکه آقا اینا میرن یکی دیگه میاد. خب جالب بود این نظرات رو خواستم اشتراک بذارم با شما و فکر میکنم که برای شما هم جالب باشه. من خودم فکر نمیکردم شخصا اینجوری باشه. من فکر میکردم که ایرانی ها خوشحال میشن اگر یک نفر از ایران بیاد به دیدنشون، سفر بخواد بکنه، مهمون بیاد. من خودم شخصا اینجوری هم دوست دارم مهمون بیاد بره، ولی خب دوست دارم که رعایت حال همدیگر هم بکنیم، یعنی فشار روی یک نفر نباشه. اما این که اصلا نیان، پیام خیلی ها بود که اصلا دوست نداشتن کسی بیاد پیششون و واقعا این به نظر من خوب نیست. این نشون میده که ما چه مردم تقریبا میشه گفت افسرده و عزلت نشینی داریم میشیم تو جامعه. دوست داریم که تنها باشیم، دوست داریم که کسی پیشمون نیاد و به نظر من این اصلا خوب نیست. و از طرفی هم دوست دارم شما هم اگر میاید پیش دوستانتون توی ترکیه حداقل توی هزینه‌ها کمکشون کنید. مرسی از اینکه من همراهی کردید. خداحافظ.